سالم و مقوی و البته بسیار خوشمزه. دیگه چی از این بهتر؟ حتما تا آخر ببینید و همراه اکوکوک باشید. 500 گرم سیب رو پوست بگیرید و رنده کنید. بعد هم داخل تابه بریزید. 3 قاشق غذاخوری شکر و مقداری دارچین اضافه کنید. روی حرارت بذارید و 10 دقیقه اجازه بدید تا پخته بشه و آبش کشیده بشه. زمان بدید تا از حرارت بیفته. 200 گرم کره به دمای محیط رسیده، 1 قاشق چایخوری وانیل، 1 قاشق غذاخوری شکر، 1 پیمانه سرخالی ماست. کاملا مخلوط کنید. دو و نیم پیمانه آرد، و 1 قاشق چایخوری هم بیکینگ پودر اضافه کنید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. کمی که مواد مخلوط شد، 100 گرم گردو نیمه پودر شده بریزید و خمیر رو یک دست کنید. به شکل مستطیل پهنش کنید. به صورت نواری برش بزنید و وسطشون از سیب‌های پخته و خنک شده بریزید. به این صورت نوارها رو جمع کنید. دوستان، ما سعی کردیم تا جایی که میتونیم ویدیوها رو براتون به صورت خلاصه و در عین حال جامع و مفید آماده کنیم تا بتونید به جای گذاشتن نیم ساعت وقت با ارزشتون برای یه ویدیوی طولانی 10 تا غذا و شیرینی و دسر و کلی چیزای جدید رو یاد بگیرید. حالا به اندازه‌های مساوی برش بزنید. داخل تابه کاغذ روغنی بندازید و شیرینی ها رو بچینید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. روی گاز شعله پخش کن بذارید و در تابه رو ببندید. با حرارت خیلی کم 40 دقیقه زمان بدید تا بپزه. داخل فر هم 30 دقیقه با دمای 170 درجه کافیه. بعد از پخت داخل پودر قند بغلتونید و نوشجان کنید که خیلی خوشمزه است. منتظر آموزش‌های بعدی ما هم باشید. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد. اگه فکر میکنی ممکنه دوستت هم از این آموزش خوشش بیاد، پس حتما براش بفرست تا اون هم ببینه و استفاده کنه. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.